ببین قیمت سیمان الان رو 40 تومنه که نمیخرن. سیمان امروز 37. امروز قیمتش خلوش 40 تومنه. امروز 33 تومن. این سیمان هایی که الان میبینید یا سیمان ایلامه، من اینا رو 70,000 تومان خریدم، یه دفعه افت کرد 30,000 تومان، ولی متاسفانه الان که افت کرده بازار خوابیده. اون موقع که 70-75,000 تومان بود التماس میکردم، الان من نمیدونم برعکس همه چی، الان میدیم 40 تومان هم کسی نمیخره. از 22,500 تومان رسیدیم به 75-80,000 تومان که الان هم شده 40. همین الان هم 100% باز بالاتر از اون قیمت. الان که قطعی برق ما نداریم دیگه، من شنیدم که قطعی برق دیگه نیست، یعنی این یه قیمتی من فکر میکنم خود کارخونه دارا مزدش زیر زبونشون اومد، بعید بدونم دیگه برگرده به 20,000 تومان. دلیلش این که این چیزی که اعلام کردن، یکی این که تابستون شد و برق کارخونجات رو قطع کردن، تولید اومد پایین، تقاضا زیاد شد، سیمان کم بود تو کارخونجات، از شهرستان ها سیمان می اومد، هزینه هم زیاد میخورد بهش تا تهران، قیمت به هر حال افزایش پیدا میکنه. اختلاف قیمت ببینید، اونا میان اعلام میکنن 25-26 تومن توی کارخونه، زمانی که این سیمان از کارخونه میخواد بیاد بیرون هزینه هم بهش میخواد. هزینه حمل الان سیمان تهران که نزدیکترین سیمان توی این منطقه باید باشه و 20,000 تومان، یعنی کیسه 6-7,000 تومان فقط هزینه هم بهش میخوره. بعد 10%، 15%، نمیدونم مالیات بر ارزش افزوده و نمیدونم مالیاتش رو در نظر بگیرن. انباردار که میخواد خالی کنه تو انبارش کیسه 2-3,000 تومان هزینه انبارداری بهش میخوره. اینا رو در نظر نگرفتن، فقط اومدن تو تلویزیون گفتن آقا سیمان 25,000 تومان. خب اینا چقدر خوبه که بیان توضیح بدن حداقل، نه یا میگن آقا ما سیمان رو کردیم 25 تومن. آقا 25 تومن چی؟ خب بالاخره دولت درست میگه، الان قیمت اصلیش باید 35 تومن باشه. خب با توجه این که همه نمیتونن سیمانو از منبع اصلیش تهیه کنن، میاد دست واسطه ها، بالاخره هر کسی یه مقداری روش میکشه و این قیمتی که الان میفروشیم ما به خاطر همینه. بله کلا ساخت و ساز یه مقدار پایین، الان اینو خیلی شلو، یعنی بازار تقریبا راکت. 35 کارخونه است تا برسه اینجا 28-30. کرایه ماشین، پول کارگر، انعام راننده است. دیگه فروش خارج از بورس رو ما ممنوع کردیم به طور جد و اگر احیانا موردی مشاهده بشه به شدت باشون برخورد میشه تا حداقل با قیمت مناسبی دست مصرف کننده ها بره. دست دلالا کوتاه شد دیگه، اون موقع دست دلال بود هر قیمتی دستش میداد، سیمان تا یه ذره کم میشد قیمت کارخونه تغییر نمیکرد، ولی دلال هر چی دلش میخواست میفروخت. ولی وقتی بورس یه قیمت ثابت دیگه، آقا معلومه خرید میکنم میفروشم. بورس فقط خوبیش اینه که نظارت میشه. بورس که نمیاد یه 50 تا سیمان به شما بده، حداقل باید 10 تا نه 15 تا سیمان بخری، یه کامیون آسمون 300 تا سیمان بشه در درد میخوره. بورس الان تو این 10 15 روزه فکر نمیکنم نشون، بورس باید بذارید ببینیم تا ادامه پیدا میکنه. من که میگم این شاید یه شوک باشه. We'll be right back.